سلام به همه شما دوستان خوبم. امیدوارم حال همتون خوب باشه. به چنل من خوش اومدین. در این ویدیو میخوام بافت این هدبند ظریف و زیبا رو بهتون نشون بدم که خیلی سریع و آسون میتونیم با هم دیگه ببافیم. دوستای خوبم تا آخر این ویدیو همراه من باشین. لایک کنین، چنل رو سابسکرایب کنین و کامنت های زیباتون رو زیر این ویدیو برای من بذارین. بریم ببینیم چه چیزی لازم داریم برای بافت این هدبند زیبا. من برای بافت هدبند از این دو رنگ استفاده کردم و ضخامت نخ من 1.5 میل هست. شما میتونید از یک رنگم استفاده کنید و 1 متر نیاز داریم و 1 میله قلاب بافی شماره 3. ابتدا برای شروع بافتمون یه زنجیره میزنیم به این صورت. این زنجیره برای فیکس کارمون و اینجا 6 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنیم و 3 بار نخ و دور قلاب میپیچیم. 1 2 3 و به زنجیره اول اینجا نخ رو میگیریم، به صورت پای دوم میزنیم. به این صورت که اول 2 تاشو میگیریم، دوباره 2 تاشو میگیریم و بعد 2 تا و در آخر هم 2 تا. به این صورت یه حلقه درست میکنیم و دوباره 6 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6. دوباره به همین صورت 3 بار نخ و دور قلاب میپیچیم. 1 2 3 و این قسمت پایین اینجا بین این 2 تا زنجیره ها قلاب میزنیم، نخ رو میگیریم و به صورت پایین که زدیم 2 تا پای بلند میزنیم. اینجا 2 تا و 2 تا. دوباره 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 و این قسمت پایین اینجا دوباره نخ رو میگیریم. 2 تا و 2 تا به این صورت. به همین صورت 16 تا حلقه میزنیم. من 16 تا از این حلقه ها رو بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و 16 تا حلقه بافتم. بهتون بگم چند سان شده، یه خورده بکش باشه. چهل و 48 سانت بافت من شده و اینجا این قسمت بچه ها 8 تا پای کوتاه میزنیم. به این صورت داخل این حلقه به این صورت نخ رو میگیریم، پای کوتاه میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. به این صورت قسمتی که ما پای دوب زدیم و کارتون پیچ نخوره بچه‌ها که اشتباهی به این سمت باز پایه بزنیم. اول این ردیف رو کامل میزنیم، بعد ردیف دیگر رو میزنیم.
به این صورت که دوباره میریم داخل حلقه کناری، دوباره اینجا 8 تا پای کوتاه میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 به این صورت. دوباره حلقه کناری دقیقاً همین ردیفی که زدیم اینجا هم همینجوری قسمتی که پای دوب زدیم میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. همین صورت تا انتها ادامه میدیم و دوباره اینجا که رسیدیم دوباره این قسمت دیگه شو 8 پای کوتاه میزنیم و تا انتها ادامه میدیم. انتهای این ردیف رسیدم و اینجا زنجیر اول زده پای وصل میزنم و نخمو یک زنجیرم میزنم و نخمو قیچی میزنم. به این صورت هر دو طرف رو پای کوتاه زدم. قسمت اینجا که رسیدم اینجا 8 تا رو زدم و دوباره 8 تا این ردیف رو زدم و این سمتم تا انتها پای کوتاه زدم. به این صورت هر دو طرف رو پای کوتاه میزنیم. برای بافت این هدبند ما به 2 تا از این بافت ها نیاز داریم که من اینو از قبل بافتم. سبز و آبی فیروزه‌ای هستش که اینجا یکم پیروزی آبی روشن دیده میشه. به این صورت 2 تا نیاز داریم و اینا رو از قسمت رو، یعنی این قسمت الان روی کار ما هست و اینم قسمت روی کار ما و این 2 تا رو هم قرار میدیم. به این صورت با یک سنجاق این قسمت و اینجا رو با هم میدیم. به این صورت به صورت یک بافت ما اینو ادامه میدیم. خب از این حلقه دوم، این حلقه اول که ثابت ما کاری نداریم، از این حلقه دوم این بافت زیرمون رو عبور میدیم. به این صورت و دوباره از این حلقه بافت زیرش رو عبور میدیم. به این صورت دوباره این روی کار اومد، بافت زیر رو ازش عبور میدیم. به همین صورت تا انتها ادامه میدیم. دوباره این یه خورده کارمون رو منظم میکنیم، بافتش رو مرتب میکنیم.
به همین صورت تا انتها ادامه میدیم. انتهای بافت که میرسیم اینجا بچه ها من بافتم تموم شد و میریم برای بنداش رو ببافیم. به این صورت نخواهد داخل این حلقه عبور میدیم. یک گره میزنیم به این صورت و دوباره قلاب میزنیم، نخو میگیریم به این صورت، یک زنجیره میزنیم، دوباره یک زنجیره میزنیم و داخل همین حلقه 8 تا پای کوتاه میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. به این صورت 8 تا پای کوتاه میزنیم و ردیف بعد اینجا یک زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم و داخل هر یکی از این حفره ها یه پای کوتاه میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. دوباره یه زنجیره میزنیم و کارو برمیگردونیم و دوباره به همین صورت پای کوتاه میزنیم. اینجا هم 8 تا پای کوتاه میزنیم. دوباره انتهای ردیف که رسیدیم دوباره یک زنجیره میزنیم و دوباره کارو برمیگردونیم و داخل هر یکی از این حفره‌ها یک پای کوتاه میزنیم. 3 4 دوباره به انتها که رسیدیم یک زنجیره میزنیم و دوباره برمیگردیم و یک زنجیره میزنیم. من 4 ردیف پای کوتاه زدم، 4 ردیف شد و اینجا دوباره یک زنجیره میزنم و دوباره کارمو برمیگردونم و ردیف پنجم بچه‌ها اینجا ما 2 تاشو با هم یکی میکنیم. به این صورت نخو میگیریم، دوباره حفره کناری اینجا نخو میگیریم و 3 تاشو با هم میگیریم به این صورت و 4 تا پای کوتاه میزنیم. 1 2 3 4 و دوباره انتها اینجا 2 تاشو با هم میگیریم. 1 2 و 3 تا رو با هم میگیریم، دوباره یه زنجیره میزنیم و کارمون رو برمیگردیم. اینجا یه زنجیره میزنیم و دوباره اول اینجا 2 تاشو باز دوباره با هم میگیریم به این صورت و یکی میکنیم و دوباره اینجا 1 2 تا پای کوتاه میزنیم و 2 تای آخر رو با هم میگیریم به این صورت. میریم ردیف بعد اینجا دوباره یه زنجیره میزنیم، دوباره کارمون رو برمیگردونیم،
دوباره اینجا دوتای اول رو با هم میگیریم به این صورت و دوتای آخر اینجا این دوتای آخر هم با هم میگیریم به این صورت. این قسمت بافتمون هم تموم میشه. دوباره یه زنجیره میزنیم. این قسمت 18 سانت زنجیره میزنیم. به همین صورت زنجیره میزنیم. خب من به این صورت زنجیره زدم. هیجده سانت زنجیره میزنیم و اینجا زنجیره دوم 1 2 زنجیره دوم صورت یک پای کوتاه میزنیم به این صورت. داخل هر یک از این زنجیره ها یه پای کوتاه میزنیم. به این صورت تا انتهای زنجیره هامون پای کوتاه میزنیم. من تا انتها پای کوتاه زدم و به این قسمت اینجا یه پایه وصل میزنم. این صورت یه زنجیرم میزنم، نخمو قیچی میزنم و این قسمت نخمو پنهان میکنم. و اضافه نخم قیچی میزنم. به این صورت قسمت بند هدبندمونم بافتیم. بافت هدبند منم اینجا تموم شد. یه هدبند ظریف، سریع و آسون رو با هم دیگه بافتیم. امیدوارم که دوست داشته باشیم، برای خودتون و عزیزانتون ببافیم و لذت ببرید. دوستای خوبم لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید، کامنت های زیباتون رو زیر این ویدیو برای من بذارید. ممنونم که تا آخر این ویدیو همراه من بودین. به خدای بزرگ میسپارمتون. خدا نگهدار.